درود دوستان، خدمت دوستان عرض کنم یه عده از دوستان ممنون از حمایتتون، سابسکرایباتون، لایکاتون و حمایت های شدیدتون و پرسش های دقیقتون راجع به موضوع دازینگ. ما دو نوع دازینگ داریم، یعنی پایه با آنت. این دو تا پایه میشه بلند داشته باشیم از برنج های شمش برنج که سعی کنید حالا سبک باشه، رو دستتون فشاری ایجاد نشه، که سوراخ تو مرکز خود شمش قرار میگیره دوستان. و آنتن اگر توی سوراخ قرار بگیره دیگه نیازی به جابجایی دسته نداره، چون خود به خود آنتن تو مرکز شمش هستش، دیگه نیاز به جابجایی تو دستتون نیست. با آنتن های بلند و پشت بلند که این آنتن ها میتونه 12 سانت طول پشت آنتن باشه. دقت کنید زاویه 90 درجه باید حتما رعایت بشه دوستان، نه اینکه شما برین قوس بردارین به قولی تا زدن آنتنتون. اینا با گیره های مخصوص میتونین این زاویه 90 درجه رو به دوتا آنتن بدین، چون قوس که برداره کارهای دستگاه صفر باشه. این یه موضوع. این آنتن های پشت بلند با 12 سانت پشت آنتن خوره که 6 سانتش در پایه فرو میره، 6 سانتش از پایه میاد بالا. این بحثات اینجا داشته باشید عزیزان. و دقیقاً آنتن در مرکز شمش قرار میگیره عزیزان. دو، آنتن های پشت کوتاه و شمش های تو خالی. اگه دقت کرده باشین سوراخ ها رو لبه زده شدن و دوباره زاویه 90 درجه خیلی مهم واسه تا زدن آنتن ها. این آنتن ها میتونن 5 سانت پشتشون تا بشه، 4 سانت و نیمش در عمق سوراخ فرو بره، نیم سانت دیگهش بالاست که این نیم سانت مماسه بر آنتن میشه. حالا یه بس هست، این آنتن کوتاه که مماسه بر آنتنه کاراییش بهتره، چون سطح تماس بیرونی آنتن واسه انتقال امواج به دسته آنتن که شما دقیق ردیابی و نقطه زنی کنید، خدمتتون عرض کنم بهتره 4 سانت و نیمش فرو میره، نیم سانت بیرونش میمونه. وقتی نیست یه آنتن داریم با پایه، الان به صورت خوابیده دارم نشونه دوستان میدن که از نزدیک ببینن. دقت کنید نیم سانت از آنتن بیرونه برای اینکه شست شما کامل روش سوار بشه. این یکی نه، تو مرکز کاره، شاید 3 سانت 4 سانت بستگی به علاقه دوستان که شستشون پشت قرار بگیره، یعنی شست به این صورت، یعنی شست میاد پشتش برای کنترلش، اما این یکی شست روش سوار میشه دوستان. این کنترلش بهتره، عمل کردش هم بهتره. بس میرین رو جنس پایه و آنتنا. سعی کنید از آن برنج های ساخته کشور اروپایی، میدن جرمنی، میدن ایتالیا استفاده کنید، چون این بحث برنج های داخل یکم ناخالصی داره و رنگشون بیشتر به قرمزی میزنه، اما رنگ اینا حالا تو فیلم شاید مشخص نباشه، رنگ اینا بسیار زرد طلاییه، رنگ اینا مایل به قرمز. دوستان دقت دوباره کرده باشن، بحث آخر کاره، این آخر قرار میگیره، شستتون باید بیاد سوار بشه، سوار کار. ببین دوستان دستتون میاد سوار آنتن میشه. این یکی نه دوستان، این یکی شستتون
پشت آنتن قرار میگیره، پشت آنتن واسه نگهداریش، ولی تو مرکزه. حالا نوع اون دریلی هم که باید پای سوراخ بشه شماره چنده، میشه با سوال کردن این نوع شمش برنج. اون دریل هم حالا نیمه یکه. حدودا اینا تو بازار تهیه کنید. ساخت فوق‌العاده سفارشیش هم در خدمت دوستان هستم. پس چی شد؟ نتیجه کار: پای بلند با سوراخ وسط برای قرار گرفتن آنتن و این شمش کلن یه تیکه است کامله دوستان. و شمش دیگه توش خالیه، اما دقت کرده باشین سوراخ رو لبه زده. سعی کنید دوستان لبه کارتونم گوشت دار باشه. متوجه ارزم که هستین این لبه بیرونی همچی یکم ضخامت داشته باشه تا شما بتونید سوراخ رو دقیق بزنید. مانا و پاید دنبال کنندگان مجموعه پارت های آموزش فوق حرفه‌ای دازینگ، از مبتدی تا حرفه‌ای، دوستان آخرین نکته کلیدی هم خدمتتون راجع به پارت امروز عرض کنم و شما منتظر پارت بعدی باشید. درود مجدد دوستان. نکته کلیدی دوستان: وقتی آنتن وارد پایه شد و شستتون هم پشتش قرار گرفت، شما مثل یه فرمون هیدرولیک خیلی عالی باید دستتون رو یه چند باری تکون بدین که بدونین هیچ استکاکی درون پایه وجود نداره و دستگاه به راحتی داره، یعنی دقیقا مثال زد مثل یه فرمون هیدرولیک داره کار خودشو انجام میده. هیدرولیک کامل، یعنی هیچ گونه سایشی نباشه. اگر 1% پشت آنتن که مشاهده میکنید چیز بود، با یه سنباده نرم میزنید که دیگه این همه چیز خدمت دوستان عرض کنم استکاک نداشته باشه. اینا نکات کلیدیان دوستان عزیز. پارت به پارت میریم جلو تا دازینگ به اونایی که واقعا از تمام سیستم های بازار خسته شدن بهشون معرفی کنیم و قدرت بی‌نهایتش رو پی ببرن. دوستانی که علاقه‌مندن و توی بیزینسن درک میکنن من چی میگم، از نکات ریز تا آخرین نکات حرفه‌ای نقطه زنی. تو پارت های بعدی فوق حرفه‌ای در خدمت هستیم. پارت به پارت دوستان عزیز، پارت به پارت. خواهش میکنم، تاکید میکنم دوستان عزیز دقیق ویدیوها را دنبال کنن. با سپاس. مانا و پایدار.